سلام دوستان. آیا تا حالا شده یه نفر همسن خودتون رو ببینید و با خودتون بگید چطور ممکنه ما همسن باشیم ولی اون جوان‌تر به نظر بیاد؟ یا برعکس با خودتون بگید که چرا من نسبت به سنم پیرتر دیده میشم؟ باور بکنید یا نه، این فقط مربوط به لباس و ژنتیک نیستش. علائم پیری در بعضی از افراد خیلی سریعتر ظاهر میشن. امروز در این ویدیو میخوام براتون توضیح بدم چرا این اتفاق میفته، نشونه‌هاش چیا هستن و از همه مهمتر این که چطور میتونید سرعتش رو کم بکنید و پوستتون رو جوان‌تر نگه دارید. بهناز صلاحی هستم، کارشناس ارشد مامایی. به کانال زن و آگاهی خوش اومدید. وقتی که میگیم یه نفر پیرتر دیده میشه، منظورمون این نیستش که فقط پوستش یکم چروکتر هستش. فرق بسیار بزرگی هستش بین پوستی که سرزنده و شاداب هستش با پوستی که خسته و افتاده و نسبت به سن پیرتره. اما ریشه این قضیه چی هستش؟ چند تا علت مهم داره که اینجا میخوام خدمتتون بگم. یکی از مهمترین اینها تخریب زودرس کلاژنه. اما چطور میشه که تخریب کلاژن در بعضیا خیلی سریعتر اتفاق میفته؟ یکی از مهمترین دلایلش نور خورشید هستش. بله، کلیشه‌ایه ولی عامل واقعی همین هستش. اشعه یووی نور خورشید دشمن درجه 1 کلاژن و جوانی پوست هستش. کلاژن رو تجزیه میکنه و باعث چروک میشه. رنگدانه بیشتری میسازه و لک ایجاد میکنه. چروک ها رو عمیق‌تر میکنه و پوست شلتر میشه. نسل ما با برنزه کردن زیاد و بی احتیاطی زیر آفتاب عملاً پوست خودشون رو میسوزنن. بدون محافظت از نور خورشید هیچ مراقبت پوستی دیگه به خوبی جواب نمیده. پس اینجا اگر بخوام یه توصیه برای جلوگیری از پیری زودرس پوست بکنم اینه که استفاده روزانه از ضد آفتاب رو مطلقاً فراموش نکنید. دلیل بعدی مراقبت اشتباه از پوست هستش. خیلیا فکر میکنن که دارن از پوستشون مراقبت میکنن ولی در واقع دارن به پوستشون آسیب میزنن. یا از محصولات نامناسب استفاده میکنن یا به طور نامناسب از محصولات خوب استفاده میکنن. مثلا از رتینول و ویتامین C استفاده میکنن، یه هفته 10 روز میزنن، بعد قطع میکنن، دوباره 1-2 ماه بعد مجددا یه هفته 10 روز استفاده میکنن. درست مثل فردی میشه که یه ماه میره باشگاه بعد ول میکنه که هیچ اثر ماندگاری نه تنها نداره، باعث برگشت بیشتر وزن و چربی ها میشه و بدن دفرم میشه. در مورد پوست هم همینطوره. وقتی که شما به طور مداوم و منظم از محصولات پوستی مناسب استفاده نمی کنید، در اصل دارید به پوستتون آسیب میزنید و سد دفاعی پوست تخریب میشه، کلاژن ها تخریب میشه و روند پیری پوست شتاب میگیره. عامل بعدی سیگار و الکل هستش. سیگار نه تنها باعث افزایش خطوط ریز دور لب‌ها میشه، بلکه باعث میشه که پوست رنگ خاکستری بشه، چروک‌ها عمیق‌تر بشن و کل پوست پیرتر به نظر میاد. علاوه بر این الکل هم باعث خشکی و بی‌آبی در پوست میشه و التهاب رو افزایش میده. حالا ترکیب این دوتا یعنی تخریب شتاب زده کلاژن و یه فاجعه برای سلامتی و جوانی پوست. علت بعدی استرس و کمخوابی هستش. استرس باعث افزایش مزمن کورتیزول در بدن میشه و هورمون کورتیزول درست مثل اسید روی پوست عمل میکنه. در دراز مدت باعث میشه که کلاژن تخریب بشه و همینطور روند ترمیم پوست هم فوق‌العاده کندتر میشه. حالا شما اگر استرس زیادی دارید، اونو بیایید با بیخوابی هم جفتش بکنید که دیگه میشه واویلا. پوست بلافاصله واکنش نشون میده، کدر و بیجان به نظر میاد. ترکیب استرس و بیخوابی سرعت دهنده اصلی پیری پوست صورت شما هستش. علت بعدی تغذیه بد هستش. قندها و غذاهای فرآوری شده دشمن کلاژن هستند. وقتی که رژیم غذایی شما سرشار از قند و غذاهای فرآوری شده باشه، یه فرایندی به اسم گلیکولیزاسیون در بدن شما فعال میشه که باعث میشه کلاژن کاراملی بشه و پوست رو شل و کدر میکنه.
در حالی که برعکس اگر غذاهای شما سرشار از آنتی اکسیدان‌ها و چربی‌های مفید باشه، پوست شما از درون ساخته میشه و دیرتر پیر میشه. حالا شاید بپرسید که خب پس نقش ژنتیک چی؟ بله، ژنتیک نقش داره. ژنتیک مبنای پتانسیل پیری رو تعیین میکنه. خیلی‌ها به طور ژنتیکی ژن‌های جوانی قوی‌تری دارن. اما این همه ماجرا نیستش. یه چیزی داریم به اسم اپیژنتیک. اپیژنتیک همون سبک زندگی و عوامل محیطی هستش که میتونن بیان ژن‌ها رو تغییر بدن. عوامل محیطی و سبک زندگی یعنی همون اپیژنتیک بیان ژن و پیامدهای پیری رو تعدیل میکنن و این به این معنا هستش که حتی افرادی که ژنتیک ضعیفی دارن میتونن از طریق تغییرات مثبتی که در سبک زندگیشون میدن پیری رو به میزان قابل توجهی کند بکنن. ژنتیک اسلحه رو پر میکنه ولی سبک زندگی ماشه رو میکشه. بخشی از روند پیر شدن پوست مثل خطوط ریز و چین و چروک ها، افزایش رنگدانه ها و تجزیه کلاژن کاملا در اختیار شما هستش. اما بخشی از تغییراتی که مرتبط با افزایش سن هستش مثل کاهش چربی ها و افتادگی پوست که مرتبط با هورمون ها هستش مثل هورمون استروژن که در خانم ها در دوران پس‌آیسگی مقدارش خیلی کاهش پیدا میکنه، در صورتی که عوامل اپیژنتیک مثل عوامل محیطی و سبک زندگی هم درست نباشه باعث میشه که پوست خیلی پیرتر به نظر بیاد، افتاده تر بشه و گاهن خیلی ها میگن که یک شبه متوجه شدیم که پوستمون کاملا پیر شده. اما خبر خوب این که پیری زودرس پوست اجتناب ناپذیر نیستش. شما میتونید سرعتش رو کم بکنید و حتی به میزان خیلی زیادی نشونه هاش رو بهبود بدید و گاهن حتی نشونه هاش رو معکوس هم بکنید. اینجا 5 تا اهرم مهمی که به بازسازی پوست شما و جلوگیری از پیری زودرس کمک میکنه رو میخوام باهاتون مرور بکنم. اهرم شماره 1 مواد فعال پزشکی و طبی برای پوست هستش. منظور من چیزهایی مثل رتینول، ویتامین C، نیاسینامید، پپتیدها و بعضی از ترکیبات گیاهیه که مستقیما روی عملکرد سلول ها تاثیر میذارن، کلاژن سازی رو افزایش میدن، گردش خون سلولی در پوست رو افزایش میدن و پوست رو از درون نوسازی میکنن. رتینول و ویتامین C تولید کلاژن رو افزایش میده، گردش خون سلولی رو افزایش میده و اثرات آنتی اکسیدانی رو در پوست افزایش میده و استرس اکسیداتیو از این طریق در پوست کاهش پیدا میکنه. نیاسینامید به بهبود سد پوستی کمک میکنه، التهاب رو کاهش میده و از سنتز کلاژن پشتیبانی میکنه. پپتایدها هم همین کارو میکنن. ولی استفاده نامنظم، شروع و توقف یک برنامه پوستی از مزایای بلند مدت اون جلوگیری میکنه. این ترکیبات پزشکی پوستی زمانی بهترین جواب رو به شما میدن که به طور پیوسته و روزانه استفاده بشن. افزایش سن متوقف نمیشه، پس شما هم نباید متوقف بشید. اهرم شماره 2 استفاده روزانه از کرم‌های ضد آفتاب هستش. در واقع باید اینو شماره 1 میگفتم، نمیدونم الان چرا شماره 2 گفتم. بدون استثنا هر روزی که شما از منزل بیرون میرید، حتی اگر هوا ابری هم باشه، حتما باید از ضد آفتاب استفاده بکنید و اگر به طور طولانی مدت بیرون هستین، بهتر هستش هر 2-3 ساعت یا حداقل یک بار در میانه روز ضد آفتابتون رو تجویز بکنید. هیچ محصول پزشکی حتی اگر از بهترین برندها هم باشه، اگر شما استفاده روزانه و منظم و صحیح از ضد آفتاب نداشته باشید، به پوست شما کمکی نمیکنه. اهرم سوم سبک زندگی سالم هستش. استرستون رو مدیریت بکنید و خوابتون رو بهتر بکنید. همه شما هم قطعا دیدین که وقتی یه شب خوب نمیخوابید یا اینکه افرادی که شب نوشیدنی الکلی زیادی رو مصرف کرده باشن، فردا صبحشو پف زیر چشم دارن، تیرگی در پوستشون، بیحال هستن. پس پوستتون رو جدا از بدنتون ندونید. علاوه بر این
به تغذیه‌تون دقت بکنید. از غذاهای فرآوری شده و کربوهیدرات‌های زیاد، قندها، تا جایی که براتون امکان داره دوری بکنید. و یک مورد مهم دیگه‌ای که هستش برای اینکه پوستتون هیدراته بمونه، نوشیدن آب به میزان کافی خیلی اهمیت داره. مورد بعدی درمان‌های کلینیکی هستش که احتمال خیلی زیاد بعضی از شما اونها رو انجام دادید یا حداقل اسمشون رو شنیدید. لایه‌برداری‌های شیمیایی، میکرونیدلینگ و همینطور لیزرهای ملایم که باعث تحریک تولید کلاژن در پوست شما میشن. اما باید خیلی مراقب انجام این کارها هم باشید. مثلا در مورد لایه‌برداری‌های شیمیایی، اینکه از چه موادی استفاده میشه و اینکه چه کسانی اونها رو انجام میدن، چون اینا یه روش‌های قوی هستن. در صورتی که خشن انجام بشه نه تنها به پوست شما کمک نمیکنه، باعث آسیب به پوستتون هم میشه. یا در مورد لیزرها و میکرونیدلینگ، اگر از امواج و فرکانس‌های نامناسب استفاده بشه به پوست شما خیلی آسیب میزنه. پس اینو در نظر بگیریم که خودتون رو در دستان قابل اعتمادی بسپارید. به پزشک متخصص پوست حتما مراجعه بکنید و اینو بدونید که انتخاب کلینیک و پزشک متبحر مرز بین ترمیم یا تخریب پوست شماست. آخرین مورد جراحی و ترمیم ساختاری پوست هستش. تغییرات ساختاری مثل کاهش چربی زیر پوست، افتادگی پوست صورت که ناشی از افزایش سن و تغییرات هورمونی باشه، دیگه با مراقبت‌های پوستی روتین معکوس نمیشه. هیچ مراقبت پوستی وجود نداره که بتونه این تغییرات رو معکوس بکنه. دیگه کرم و مراقبت‌های معمول جواب نمیده، بوتاکس جواب نمیده، تزریق چربی جواب نمیده، لیزر جواب نمیده و فقط یک راه وجود داره، اونم جراحی لیفت صورت یا ورتیکال ریستور هستش که در صورتی که بعد از جراحی شما مراقبت‌های لازم از پوست رو هم نداشته باشین، اون هم نمیتونه نتایج ماندگاری داشته باشه که معمولاً پزشک جراح خودش توصیه‌های لازم رو به شما خواهد کرد. در آخر یادتون باشه که جلوگیری از پیری زودرس پوست به معنی معکوس کردن آسیب‌ها نیستش، بلکه جلوگیری از آسیب‌های غیر ضروری و بی‌مورد هستش. اگر در دهه 20 و 30 زندگیتون هستین، از همین الان شروع بکنید. یا اگر فرزندتون، دوستتون و یکی از اعضای خانواده‌تون در این سنین هستش، حتما باهاشون به اشتراک بذارید، چون مراقبت‌های پوستی دقیقاً از این سن باید شروع بشه. کمی آگاهی و مداومت و مراقبت از پوست کمک میکنه که پوستشون در سنین بالاتر چند دهه جوانتر از همسنای خودشون باشه. پس برای داشتن یه پوست زیبا و جوان شما باید خیلی باهوش عمل بکنید. اگر از این ویدیو چیزی یاد گرفتید، لایک رو فراموش نکنید و اون رو با دوستان و عزیزانتون به اشتراک بذارید تا آنها هم بتونن ازش بهره ببرن. اگر هم تا الان در کانال عضو نشدید، سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو بزنید تا از انتشار ویدیوهای جدید شما رو مطلع بکنه. تا ویدیوی بعدی مراقب پوستتون باشین، چون پوست شما آینه درون شما هست. برای همتون آرزوی سعادت، سلامت، ثروت و خوشبختی.